برای ساختن سکانس در پریمیر شما 2 تا راه دارید. یا یکی از فایل های ویدیوییتون رو درگ و دراپ میکنید روی پنجره تایملاین و سکانس جدید ساخته میشه که با این کار شما سکانسی که میسازید اطلاعات سکانستون مثل فریم ریت و فرمت و رزولوشن و اینا بر حسب اون ویدیویی میشه که شما درگ و دراپ کردید داخل تایملاین. اما راه دوم اینه که شما توی پنجره بین کلیک راست میکنید، نیو آیتم رو انتخاب میکنید و سیکونس رو روش کلیک میکنید. اینجا یه سری پریست آماده هست برای سیکونس هایی که میخواید بسازید و شما میتونید از یکی از اینا انتخاب کنید و سکانس مورد نظرتون رو بر حسب اون چیزی که میخواید باش کار کنید بسازید. من دیجیتال SLR رو انتخاب میکنم 1080p و DSLR 1080p 25 فریم. از قسمت سکانس نیم هم میتونید اسم مورد نظر خودتون رو برای سکانستون تایپ کنید که حالا توی پنجره بین بعدا بتونید به راحتی پیداش کنید. حالا سکانس شما آماده است که شما فایل ویدیویتون رو وارد این سکانس کنید. من که فایلامو درگ و دراپ میکنم. ممکنه با این پیغام مواجه بشین. این پیغام داره به شما میگه که سکانسی که شما ساختین اطلاعاتش و ستینگش با این ویدیویی که شما دارید وارد تایملاین الان میکنید میارید داخل این سکانس یکی نیست. میخواید اینا رو با هم دیگه مچ کنم یا با همین تنظیمات سکانس خودتون ادامه میدید که من روی Keep Existing Settings کلیک میکنم و به کارم ادامه میدم. خب همونطور که میبینید الان ویدیو من سایزش کوچیک‌تر از سایز تصویری که توی تنظیمات سکانس تعریف شده و این موضوع به خاطر اینه که فوتیج ویدیویی که من وارد کردم رزولوشنش از رزولوشن سکانس من کوچیک‌تره.